مسافر از خاک زیبای وطن خود دور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است. محمد میرزا جان در شهر شهاب اندر آبی، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، مسافر با دل حزین و رنجور است. مسافر از خاک زیبای وطن خود دور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است. محمد میرزا جان در شهر شهاب اندر آبی، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، مسافر با دل حزین و رنجور است. از مهر و محبت مادر خود محروم شدم، اندر آتش هجری و حزین و مغموم شدم، اندر آتش هجری و حزین و مغموم شدم. با بودن این همه رنج و مشقت بسیار، با دل خسته مسافر به ملک مردم شدم، با دل خسته مسافر به ملک مردم شدم. با بودن این همه رنج و مشقت بسیار، با دل خسته مسافر به ملک مردم شدم، با دل خسته مسافر به ملک مردم شدم. مسافر از خاک زیبای وطن خود دور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است. محمد میرزا جان در شهر شهاب اندر آبی، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، مسافر با دل حزین و رنجور است. خدایا مسافری و هجر مادرم عذاب، ز غصه هجر مادر جانم قلب من کباب، ز غصه هجر مادر جانم قلب من کباب. 10 سال شده که میکشم درد به مادری را، در قید غم و هجران گشتم بیمار و بیتاب، در قید غم و هجران گشتم بیمار و بیتاب. 10 سال شده که میکشم درد به مادری را، در قید غم و هجران گشتم بیمار و بیتاب، در قید غم و هجران گشتم بیمار و بیتاب. مسافر از خاک زیبای وطن خود دور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است. محمد میرزا جان در شهر شهاب اندر آبی، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، مسافر با دل حزین و رنجور است. مدت 3 سال است که مسافر به غربت شدم، آواره از این خاک و دیار و مملکت شدم، آواره از این خاک و دیار و مملکت شدم. با دیده های نمین سرگردان و بینوایم، درگیر غصه و علم و رنج و کلفت شدم، درگیر غصه و علم و رنج و کلفت شدم. مسافر از خاک زیبای وطن خود دور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است، دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است. محمد میرزا جان در شهر شهاب اندر آبی، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است، مسافر با دل حزین و
رنجور است. زینت روزگار و نامی و است افتخار تو محمد عباس قیومی پدر بزرگوار تو محمد عباس قیومی پدر بزرگوار تو ولایت بغلان و لسوال بنوی اندر آب درای فوج زادگاه و مسکن و دیار تو درای فوج زادگاه و مسکن و دیار تو ولایت بغلان و لسوال بنوی اندر آب درای فوج زادگاه و مسکن و دیار تو درای فوج زادگاه و مسکن و دیار تو مسافر از خاک زیبای وطن خود دور است دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است. محمد میرزا جان در شهر شهاب اندر آبی یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است مسافر با دل حزین و رنجور است. دوست و رفیق منی توی شهاب اندر آبی حمیدی در دعایم تا که تو آسایش یابی حمیدی در دعایم تا که تو آسایش یابی بیان از تو نمود خالق یا صاحب تخاری و منی حمیدی تو شهاب جان رفیق نبی و منی حمیدی تو شهاب جان رفیق نبی بیان از تو نمود خالق یا صاحب تخاری و منی حمیدی تو شهاب جان رفیق نبی و منی حمیدی تو شهاب جان رفیق نبی مسافر از خاک زیبای وطن خود دور است دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است. محمد میرزا جان در شهر شهاب اندر آبی یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است مسافر با دل حزین و رنجور است. مسافر از خاک زیبای وطن خود دور است دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است دور از عزیزان و از خوشی و فرح و سرور است. محمد میرزا جان در شهر شهاب اندر آبی یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است یاری من مسافر با دل حزین و رنجور است.